سلام، بریم سراغ درس چهارم از کتاب 4000 لغات ضروری انگلیسی جلد اول. این بخش واژگان هست و بخش ریدینگش رو میتونید یه جلسه بعد این ببینید، یعنی پست بعدی همون هست. طبق معمول اگر سمت چپ تصویر رو نگاه بکنید 20 کلمه‌ای که توی این درس قرار هست بررسی بکنیم رو براتون به صورت مرتب نوشتم. کلمه اول صفت appropriate هست. اگر دقت بکنید در سمت راست بالا تلفظ امریکن و بریتیش رو براتون نوشتم. امریکن بالایی هست و بریتیش پایینی هست. در مورد صفت appropriate تفاوت چندانی وجود نداره بین اینها. خب هم معنیش، حالا نه هم معنیش که نه، معنیش میشه right or normal، میشه مناسب و درست. هم معنی انگلیسیش میشه suitable, proper و right. مثال اول: It's appropriate to wear a suit when you go to the office. It's appropriate to wear a suit when you go to the office. اگر دقت بکنید هر مثالی که یه نکته خاصی داره و میخوام توضیح بدم زیرش خط کشیدم. در مورد appropriate میتونم این ساختار رو بهتون یاد بدم که اگر میخواید بگید مثلا فلان کار مناسبه، انجام دادن فلان کار مناسبه، میگید it's appropriate to اون کار رو میارید. اینجا داریم میگیم it's appropriate to wear a suit. شما میتونید هر چیزی خواستید بذارید. مثال دوم: I didn't think his comments were very appropriate at the time. I didn't think his comments were very appropriate at the time. خیلی ساده است. appropriate یک صفت هست و میتونه بعد از فعل to be و البته قید very بیاد. مثال آخر: Is this an appropriate occasion to discuss finance? Is this an occasion to discuss an appropriate occasion to discuss finance? اگر دقت کنید مجدداً occasion یک اسمه، پس صفت appropriate میتونه به همراه اون بیاد. بریم سراغ کلمه بعدی که فعل avoid هست. فعل avoid هیچ تفاوت تلفظی خاصی بین بریتیشش و امریکنش وجود نداره. Avoid is to stay away from something. میشه دوری کردن یا اجتناب کردن. سینونیم هاش میشه keep away from, circumvent, steer clear of. Keep away from, circumvent, steer clear of. فقط دقت بکنید که چند تا نکته‌ای که هر جلسه هی تکرار میکنم. یک این که من فقط یک معنی از کلمات که در این کتاب اشاره شده رو بررسی میکنم، یعنی یک کلمه میتونه چندین معنی مختلف، چندین لایه معنایی مختلف داشته باشه. من توی این درس اون معنی رو که میده فقط اون رو بررسی کردم. یه نکته دیگه در مورد سینونیم ها، در مورد هم معنی های انگلیسی بگم که هیچ کلمه‌ای در هیچ زبانی 100% هم معنی نیست و اینا صرفاً نزدیک به هم هست معناشون. حالا بریم سراغ مثال اول: Avoid the broken bottle on the floor. نکته‌ای که اینجا میتونم بهتون بگم این هست که فعل avoid حرف اضافه نداره. ببینید توی فارسی ما میایم میگیم از شیشه شکسته مثلا روی کف اتاق دوری کن و به خاطر همون بچه‌ها میان میگن avoid from، که باید دقت بکنیم که avoid توی زبان انگلیسی حرف اضافی نداره. مثال دوم رو هم دقت بکنید، میگه I try to avoid supermarkets on Saturdays. They are always so busy. خب ببینید avoid supermarkets، avoid بلافاصله بعدش سوپرمارکت اومده بدون هیچ حرف اضافی. این نکات خیلی ریز و مهم هستن. بعد مثال سوم: The report studiously avoided any mention of controversial plan. The report studiously avoided any mention. می‌بینید mention که اینجا اسم، یعنی ذکر کردن، قید کردن یه چیزی، و avoid بعدش یعنی بلافاصله همون any mention یا همون گروه اسمی any mention اومده. پس نکته کلی در مورد فعل avoid این هست که براش حرف اضافه استفاده نکنید. بریم سراغ فعل behave که باز تفاوت تلفظی بین بریتیش و امریکنش وجود نداره. is to act in a particular way, especially to be good. پس behave میشه رفتار کردن، رفتار درست داشتن و تو بعضی مواقع میشه با ادب بودن. سینونیم هاش act, treat, perform. act, treat, perform. She always behaves well when her father is around. She always behaves well when her father is around. ببینید بعد از فعل behave بیایید یه دونه قید بذارید و اون کیفیت رفتار کردن طرف رو نشون بدید. well یعنی به خوبی، پس she always behaves well اومد کیفیت رفتار طرف رو نشون داد. تو مثال دوم میگیم whenever there was a full moon he behaved strangely. اگر دقت بکنید اینجا strangely قیدی هست که همون قیدی هست که گفتم برای behave بیارید و ما اینجا آوردیمش. پس قاعده چی شد؟ بعد behave یه قید بیارید و اون کیفیت رفتار طرف رو بگید. مثلا عجیب رفتار میکرد، خوب رفتار میکرد، بد رفتار میکرد. میتونید اینو با یه قیدی که بعدش میارید بگید. مثلا
They behaved as if nothing had happened. البته اون دوتا اولی اون مثاله اون نکته بود که گفتم. اینجا میخوام یه چیز دیگه بهتون یاد بدم. دیدید توی فارسی میگیم مثلا جوری رفتار میکرد انگاری فلان، مثلا انگاری رئیسم بود، انگاری فلان بود. میتونید از as if استفاده بکنید. They behaved as if بعد یه جمله کامل بذارید. They behaved as if nothing had happened. خب اینم از نکاتی که در مورد فعل behave میشد گفت. بریم سراغ صفت calm. calm یعنی حالا یک صفت هست البته. calm که باز میبینید تفاوت تلفظی بین بریتیش و امریکنش وجود نداره، میشه a calm person doesn't get excited or upset. A calm person doesn't get excited or upset. میشه آرام یا ریلکس. سینونیم هاش quiet, serene, peaceful. quiet, serene, peaceful. A nice warm bath makes me feel so calm. A nice warm bath makes me feel so calm. خب نکته‌ای که میشه اینجا گفت فقط اینه که بعد فعل feel میتونی مثلا calm رو بیاری. feel یک فعل حسیه، calm هم یک صفته، پس میتونی بیاریش. مثال بعدی میگه now keep calm everyone, the police are on their way. keep calm این اصطلاحی است که میخوام یاد بگیرید. keep calm یعنی آروم باشید، آرامشتون رو حفظ بکنید. مثال سوم he seemed calm on the surface although I suspect he was furious inside. he seemed calm. seem calm یعنی آروم به نظر رسیدن. پس میبینید اگر دقت بکنید فعل feel و فعل seem این دوتا فعل چون فعل حسی هستن بعدشون میتونه صفت بیاد که calm هم یک صفت هست و اومده. keep calm ولی بحثش فرق میکنه، یک اصطلاح هست به معنی آروم باشید. خب الان بریم سراغ بخش بعدی که مثال ترکیبی از appropriate, avoid, behave و calm هست. In order to keep teenagers calm in the time of crisis, you need to avoid words that are not appropriate. In this way, they will start to behave the way you want. ترجمه رو میتونید ببینید. بریم سراغ دومی. This is the most appropriate way for a lady to behave in our society. All females must avoid the kind of behavior which is out of norm in the society. Staying calm in different conditions is a clear example. باز میتونید ترجمه این مثال رو هم ببینید. سعی بکنید شما هم مثال های ترکیبی بسازید و توی کامنت برام بنویسید. بریم سراغ بخش بعدی. با اسم concern شروع میکنیم. اگر دقت بکنید تنها تفاوت تلفظیش این هست. توی امریکن انگار یک ر خفیف تلفظ میشه مثل concern، ولی توی بریتیش میگه concern. خب زیاد تفاوت خاصی نیست، یعنی چندان تفاوت خاصی نیست و یه دونه ر هست. concern a feeling of worry نگرانی، دلشوره و مشکل. سینونیم هاش anxiety, worry, distress. anxiety, worry و distress. خب مثال ببینیم. I was filled with concern after reading the newspaper. I was filled with concern after reading the newspaper. خب معنی رو میتونید ببینید. اصطلاح این هست filled with، حالا to be filled with concern یعنی سراسر استرس بودم و کلن استرس داشتن. I was filled with concern. اینو یاد بگیرید، میتونید استفاده بکنید. این اصطلاحات رو آندرلاین میکنم، یعنی مشخص میکنم که اینا بردارید و تو سپیکینگ رایتینگاتون استفاده بکنید، چون اینا خیلی اصطلاحات به درد بخوری هستن. توی مثال دوم میگه there is a lot of public concern about یا over dangerous toxins in foods. There's a lot of public concern about یا over یه چیزی. ببینید وقتی میخواید بگید وجود داره نگرانی درباره یه چیزی، در زمینه یه چیزی، دو تا حرف اضافه میتونید استفاده بکنید. یکی about هست و یکی over هست. پس there is a lot of public concern about یه چیزی و over یه چیزی. مثلا میخوام بگم من در مورد آینده تو نگرانی دارم. I have concerns about یا over your future. خب مثال سوم My concern is that you're not getting enough work done. ببین یه جایی هم میگیم که مثلا من نگرانیم فلانه، اونجا میتونید با اصطلاح my concern is that شروع بکنید. My concern is that یه جمله بذارید بعدش. اینجا میگه my concern is that you're not getting enough work done. میبینید یه جمله کامل اومده. شما میتونید از این فرمت برای ساختن مثالاتون استفاده بکنید. تو بخش اول همین پست بهتون اشاره کردم که من فقط یک وجهه و اون یک بخش از معانی هر کلمه رو بررسی میکنم. مثلا فعل اینجا ببخشید اسم concern میتونه فعل هم باشه و به معنی نگران شدن باشه، ولی ما فقط اسم concern رو بررسی کردیم.
کلمه بعدی که میخوایم بخونیم اتفاقا خیلی نقش‌های مختلفی میتونه داشته باشه. مثلا اینجا تلفظ میشه content و توی حالا بریتیشی خود کشیده تر هست بخش دومش content، ولی تو امریکن میشه content که اینجا یه دونه صفت هست میتونه تلفظ بشه content و بشه محتوا و میتونه حالا معانی دیگه هم بده، ولی ما فقط اینجا یک معنیش به معنی راضی بودن رو بررسی میکنیم، حالا راضی و خوشنود رو. Content is to be happy and not want more که میشه راضی و خوشنود. خب سینونیم های انگلیسیش، حالا هم معنی های انگلیسیش میشه satisfied, pleased, gratified. Satisfied, pleased, gratified. The baby looked very content sitting on the floor. The baby looked very content sitting on the floor. نکته‌ای که اینجا میخوام بهتون بگم یکی اینه که باز look یک فعل حسی هست و بعدش صفت content میتونه بیاد. مهمتر از اون این هست که شما بعد content میخوای بگی طرف از انجام فلان کار راضی بوده. خب اون فعل رو میتونی به صورت ing دار بیاری. همون جوری که میبینی اینجا نوشتم The baby looked very content sitting on the floor، یعنی از نشستن روی کف زمین مثلا خوشحال بوده. فکر کنم مثالای بعدی هم همچین چیزی دارن. نه این یه نکته دیگه است. They are content to socialize with a very small circle of people. They are content to socialize. پس بعد content میتونی تو هم بیاری برای اون عمله. تو بالایی گفتیم اگه میخوای یه عملی رو بگی میتونی با ing بگی، تو پایینی داری میگی میتونی با تو هم بگی. To be content to. پس یادتون باشه to be content to، حالا اینجا میگه socialize with a very small circle of people. تو مثال سوم میایم میگیم they were content with second hand clothes. اینجا دیگه بحث فرق میکنه، اینجا عمل نمیگیم، اینجا داریم یک اسم رو بررسی میکنیم، یعنی بحث میکنیم. یک اسمی اومده بعد از حرف اضافه with. پس یه بار دیگه تکرار میکنم. نکته اولی که داشتیم این بود شما میتونی بعد content بیای و یک عملی رو به صورت ing دار بنویسی، یا تو نکته دوم گفتیم شما میتونی بعد content بیای و فعل رو با یک مصدر با تو بنویسی، و تو سومی اگه خواستی اسم بیاری بگی مثلا از ماشینم راضیم یا از کارم راضیم، میتونی to be content with یه چیز رو استفاده بکنی. و فعل بعدی که در واقع کلمه بعدی که میخوایم بررسی بکنیم فعل expect هست. expect یعنی انتظار داشتن. To believe that something will happen. انتظار داشتن یا انتظار چیزی را کشیدن. تلفظش تفاوتی ندارن. سینونیماش میشه anticipate, await, contemplate. Anticipate, await, contemplate. I expected the bus to be here very soon. نکته این هست که expect یه چیزی to یه عملی. اینو یادتون باشه بچه‌ها. I expected the bus to be here very soon. انتظار داشتم اتوبوس اینجا باشه. می‌بینی expect یه چیزی to یه عملی. باز فکر کنم مثال بعدی هم همونه. We expect you to behave better than this. می‌بینید we expect یه نفر یا یه چیزی to یه عملی. این خیلی نکته ریزی هست که میتونه بهتون کمک بکنه در استفاده درست از فعل expect. سومی میگه I expect that you'll find it somewhere in your bedroom. دومین حالت برای expect این هست که شما بیای بگی I expect انتظار دارم که فلان کارو بکنی، یه جمله کامل بگی. اوکی؟ I expect that you'll find it somewhere in your bedroom. پس ریویوش این میشه که بعد expect شما میتونی یه شخص بذاری بعد فعل با تو بذاری، یا میتونی بعد expect that بذاری و یه جمله کامل بنویسی. بریم سراغ قید frequently که تفاوتی بین تلفظش وجود نداره. When something happens often میشه اغلب و مکرراً. یک قید تکرار هست، مثلا در سطح usually و always و normally و often و اینا استفاده میشه. خب سینونیماش often, regularly, usually همونجوری که گفتم. We meet frequently either at the beginning or end of the week. اینجا نمیخوام به frequently زیاد ورود بکنم چون frequently یک قید هست و رفتار قیدها خودش یک بحث جدا و بلند بالا هست که باید تو مبحث یعنی مباحث گرامری بهش پرداخته بشه. میتونید از در واقع پلیلیست هایی که برای گرامر ها ساختم قیدها رو پیدا بکنید و اونها رو ببینید، اون موقع یاد میگیرید چجوری استفاده میشه. اینجا فقط ببینید meet frequently بعد فعل اصلی تونسته استفاده بشه. تو دومی the buses run less frequently
on Sundays. بعد اینجا بعد فعل run استفاده شده و نکته‌ای که میتونید یاد بگیرید frequently یه فرمت less frequently هم داره که خیلی رایج هست، به معنی مثلا یه خود کمتر از حد معمول میشه less frequently. They frequently hold conferences at that hotel. Frequently hold conferences. اینجا قبل فعل hold اومده. گفتم نمیخوام به بحث گرامرش ورود بکنم، خودتون میتونید برید پیدا بکنید و از بین پست‌های گرامر ببینید. بریم سراغ مثال ترکیبیش. مثال اول. The fact that scientists are frequently using animals as test subjects has become a huge concern. The animal activists expect these tests to stop and claim that the animals aren't content to be used as test subjects. ترجمه مثال رو ببینید. مثال دوم رو ببینیم با هم. Some staff frequently send emails to the CEO and expect to receive a quick response. In order to keep the staff content and avoid any future concerns, the CEO has decided to appoint an expert to respond all the emails. باز ترجمه رو ببینید. خب این وسط یه لحظه تبلیغ بریم. ببین من هم توی اینستاگرام هم روی وبسایت و هم توی در واقع یوتیوب پست‌های زیادی رو منتشر میکنم. ما رو تو شبکه‌های اجتماعی دنبال بکنید و به وبسایتمون سر بزنید و اگر کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً سابسکرایب بکنید، کلی انرژی هست برای ما. خب ادامه بدیم. کلمه بعدی که می‌خوایم بررسی بکنیم اسم habit هست. habit اگر دقت بکنید تلفظش تفاوت خاصی نداره. habit is a thing that you do often. میشه همون عادت. سینونیم هاش میشه custom, routine, norm. custom, routine, norm. Smoking is a bad habit that can kill you. خیلی ساده است. habit یه اسم، صفت بد میتونه باش بیاد. نکات بعدی که گذاشتم مهمن. I always buy the same brand of toothpaste out of habit. out of habit. من گفتم habit یه کلمه ساده است، به خاطر همون مثالا رو یه جوری گذاشتم که یه اصطلاح هم داخلش یاد بگیرید. out of habit یعنی از روی عادت. I always buy the same brand of toothpaste out of habit. از روی عادت. She has a habit of finishing off other people's sentences. She has a habit of finishing off other people's sentences. یه نکته دیگه با habit گذاشتم. اینجوری که دیدید مثلا تو فارسی میگیم طرف عادت انجام دادن فلان کارو داره، میتونید اینجوری بگید a habit of شکل آینجی داره اون عمل. She has a habit of انجام دادن یک کاری. Of finishing off other people's sentences. چون حرف اضافه of اومده بعدش باید فعل آینجی بگیره. کلمه بعدی که میخوایم بخونیم فعل instruct هست. instruct اگر دقت بکنید باز تلفظش هیچ تفاوتی نداره. instruct is to teach. میشه تدریس کردن، تعلیم دادن، آموزش دادن. یه معنی اینجا ننوشتم، به معنی دستورالعمل دادن به این نفر هم هست. به این نفر بگی برو فلان کارو بکن. اون instruct هم میشه، یعنی میشه teach, coach, train. سینونیم هاش teach, coach, train. My teacher instructs us in several subjects. My teacher instructs us in several subjects. نکته که میخوام بهتون یاد بدم اینه instruct یه نفر، یه شخص یا یه چیزی، این یه چیز دیگه. این حرف اضافه خیلی مهمه. My teacher instructs me in مثلا فلان چیز یا instructs us in فلان چیز. نکته دوم. I need someone to instruct me on how to use the computer. ببینید اینجا با حرف اضافه on هم تونسته بیاد، یعنی هم میتونیم با حرف اضافه in بنویسیم، هم میتونیم با حرف اضافه on بنویسیم. I need someone to instruct me on how to use the computer. فقط دقت بکنید اون instruct یه نفره بلافاصله بعدش میاد، اولش بدون حرف اضافه است، بعدی با حرف اضافه است. He was instructed to report back to headquarters. He was instructed to. این مجهولش هست. To be instructed to انجام بدی یک کاری. اینجا دیگه مفهوم تعلیم دادن، آموزش دادن نمیده. اینجا همون مفهوم دستورالعمل دادن، یعنی به این نفر یه دستورالعملی میدی بره فلان کارو بکنه. میشه to be instructed to انجام یک کاری. میریم سراغ کلمه بعدی، اسم ساده issue. نکته جالبی که دوست دارم بهتون بگم در مورد ایشو، بعد از این همه سال تدریس من اولین بار بود که کلمه ایشو رو توی دیکشنری چک می‌کردم و اونجا یه چیزی متوجه شدم که ایشو میتونه تلفظ
ایسیو هم داشته باشه. خیلی جالب بود برام. شنیده بودم های جاهایی ولی نمیدونستم واقعا این چیز رسمی و ثبت شده هست که ایشو میتونه تلفظ ایسیو هم داشته باشه که همون تو هم بریتیش و امریکن قابل قبول هست. یعنی همیشه چیز جالبی برای یاد گرفتن وجود داره. یعنی یه جوری بوده که هیچ وقت برای من پیش نیومده بوده که این تلفظ رو توی دیکشنری چک بکنم، ولی خب چون اینجا نیاز داشتم تلفظش رو بنویسم چک کردم براتون. حالا به هر حال issue is an important topic میشه موضوع یا مشکل. سینونیماش میشه matter, point, topic. matter, point, topic. The men spoke about the issues that were important to the people. چیز خاصی نداره. Don't worry about who will do it. That's just a side issue. That's just a side issue. ایشو خب به معنی مورده، ولی خب یه اصطلاحی که میتونید یاد بگیرید میشه a side issue. side issue میشه مثلا یه چیزی که یه مشکل جانبی هست، یه مشکلی هست که مشکل اصلیه نیست. Animal experimentation is a highly emotive issue. A highly emotive issue که باز ایشوی اسمه، میتونید اصطلاح a highly emotive issue رو هم یاد بگیرید. منظورش از emotive اینجا مثلا چیزی که با احساس مردم بازی میکنه میشه highly emotive issue. بریم سراغ کلمه بعدی که حرف اضافه none هست. none خیلی کاربردهای زیادی داره و میتونه تو کاربردهای مختلفی استفاده بشه و من اینجا سعی کردم فقط محدودش بکنم به اون کاربردی که ما توی این کتاب داریم. پس دقت بکنید، مثالایی که نوشتم همشون شبیه هم هستن. شما سعی بکنید فعلا اینجوری استفاده بکنید. none میشه not any of something، میشه هیچ کدام از چیزی که قبلا قید شده، قبلا ذکر شده. الان خواهید دید. سینونیم خاصی نداریم برای none. He spent all his money, there is none left. گفتم چیزی که قبلا ذکر شده. اینجا تو جمله اول his money ذکر شده. وقتی میایم میگیم there is none left یعنی هیچ چیزی از پولش باقی نمونده. پس وقتی میخوایم یه چیزی رو دوباره تکرارش بکنیم تو جمله بعدی یا تو محیط جمله و منفیش هم بکنیم یعنی نبودش هم بگیم، میتونیم از none استفاده بکنیم. شما همین جملات رو ببین و سعی کن با اینا جملات مدل بسازی، کم کم یاد میگیرید که چجوری استفادهش بکنید. He spent all his money, there is none left. نفر اول میگه I'd like some more cheese. من یه خورده پنیر بیشتری میخوام. میگه حالا پنیرش رو خورده، میگه پنیر بیشتری میخوام. I'd like some more cheese. اونم میگه I'm sorry, there is none left. اینجا none برمیگرده به اون چیز، یعنی از تکرار اون جلوگیری کرده. همون کاری که ضمیر باید بکنه. مثال سوم We've got 5 accounts of what happened and none of them agree. We've got 5 accounts. اینجا 5 accounts، اینجا اکانت به معنی اکانت اینستاگرام اینا نیست، منظور گزارش یک رخداد هست. میگه 5 تا گزارش داریم اما هیچ کدوم از اونا. پس اینجوری هم میتونه استفاده بشه. None of یه چیزی، none of them, none of your friends, none of your brothers, none of your parents. خب میتونه استفاده بشه. فقط دقت بکنید که اون چیزی که دارید بعد آف میارید باید جمع باشه، چون میگید هیچ کدوم از اونها، چند تا بودن که هیچ کدوم میگید. خب بریم سراغ مثال ترکیبی این بخش. My habit of sleepwalking had become an issue when we decided to visit a psychologist. He instructed me to follow some steps before going to sleep, but none of them worked. ترجمه مثال رو ببینید. بریم سراغ دومی. The teacher was instructed to take the exam on time, but none of the students were ready. The teacher reported the issue to the principal, and he said that they need to punish the students for this bad habit of ditching exams. خب اینم از مثال دوم. بریم سراغ صفت patient. patient هم از اون کلماتی هست که میتونه معانی مختلفی داشته باشه، ولی ما فقط اینجا معنی صبورش رو بررسی میکنیم. A patient person doesn't become angry or upset easily. Patient میشه serene, tranquil, tolerant. Serene, tranquil, tolerant. I had to be patient and wait until 5 o'clock to leave. نکته خاصی نداریم، فقط be patient چون صفت میگه صبور باشم. Dinner will be ready in half an hour. Just be patient. میتونید باز be patient رو ببینید یعنی صبور باش. He's very patient with the small children. خیلی ساده است دیگه، اون صفت patientه. کلمه بعدی صفت positive هست، میتونه معانی مختلفی داشته باشه. فقط یه چیزی رو بگیم در مورد تلفظ positive. توی امریکن انگار با آیه کشیده هست، مثل positive. ولی توی بریتیش اون صدایی که میبینید بعد پ هست، اون رو ما میگیم بین آ و آ. چیزی تو معنی positive. حالا من سخته برام تلفظ کردنش، میتونید از
دیکشنری بریتیشش رو چک بکنید. فقط تلفظ خیلی تفاوت تلفظی خیلی جزئی است، زیاد به اینا اهمیت ندید، به جای اون روی ارتباط برقرار کردن تمرکز بکنید. خب positive. If something is positive, it is good. positive اینجا یعنی مثبت، کلا یعنی یه چیز مثبت، حالا علامت مثبت هم میشه ولی کلا یعنی یه چیز مثبت. useful, helpful, beneficial. useful, helpful, beneficial. She has a positive future ahead of her after finishing college. A positive future صفته، میتونه ترکیب بشه، میتونید اصطلاح a positive future یه آینده روشن و مثبت میتونید یاد بگیرید. The most important thing is to go into the exam feeling positive. باز فیل یک فعل حسی هست، میتونید بعدش صفت پازیتیو رو بیارید. He has a fairly positive outlook on life. A fairly positive outlook. این نکته‌ای که هی تکرار میکنم، آقا شما میتونی برای اینکه صفتت رو تشریح بکنی از یه قید قبلش استفاده بکنی. میگه به جای اینکه مثلا بگی فقط a positive outlook، میگی a fairly positive outlook که خیلی شکیلتر و اکادمیکتر میکنه مثالایی که میسازید رو. خب میتونید اینجوری یاد بگیرید a fairly positive یه چیزی، مثلا a fairly positive decision, a fairly positive outcome، هر چیزی که میتونید، هر اسمی که میخواید استفاده بکنید، اینها رو به صورت قالبی یاد بگیرید و تو جملاتتون استفاده بکنید. کلمه بعدی فعل پانیش هست. پانیش تلفظ در واقع تفاوت تلفظی خاصی نداره. punish to make one suffer for breaking the rules or laws میشه تنبیه کردن. تنبیه رو اشتباه نوشتم، جریمه کردن و مجازات کردن. حالا سینونیماش میشه penalize, recompense و fine. fine صفت باشه میشه مثلا خوب. اینجا fine فعل به معنی جریمه کردن. خب to punish me, my teacher had me stand in the corner. خب دقت بکنید، میگه to punish me. punish بعدش اون شخصی رو که میخوایم مثلا تنبیه بکنیم دیگه اون حرف اضافه نمیگیره، مستقیم بدون حرف اضافه میاد. پس punish حرف اضافه نداره. He punished the class by giving them extra work. اینجا ببینید بعد punish the class اومده، حرف اضافه خاصی نداریم، فقط اون روش چیز رو میخواید بگید، تنبیه کردن رو میتونید بگید، میخواید بگید by یک فعل ing دار. Even minor infringements of the law will be severely punished. حالت مجهولش هست will be severely punished. خب بریم سراغ فعل represent. Represent is یعنی چی؟ Represent is to speak or act for a person or a group. به معنی نماینده کسی بودن یا از طرف کسی بودن. مثلا دیدیم مثلا یه مهمونی دعوتی و یه نفر دیگر رو به جات میفرستی، اونم میشه represent. اینکه شما یه نفر رو نماینده میکنی بره تو مجلس به جای تو صحبت بکنه و تصمیم گیری بکنه، اونم میشه represent. خب represent سینونیماش میشه speak for, act for و be spokesperson for. Speak for, act for و be spokesperson for. خب my lawyer will represent me in court. represent me. پس بعد فعل represent هم حرف اضافه نداریم. این خیلی مهمه ها، من هی بهش گیر میدم. شاید بگید آقای بهروزی هی داره اینو میگه. هر فعل رفتار مختلف و متفاوتی داره، به خاطر همون هی دارم اینا رو تکرار میکنم که ببینید چجوری استفاده میشن. پس بعد represent هم حرف اضافه نمیذاریم و اون شخصی که represent میکنیم رو میاریم. represent me. I sent my husband to represent me at the funeral. I sent my husband to represent me at the funeral. خب represent یه نفر. She was chosen to represent France at the Olympics. She was chosen to represent France at the Olympics. فقط خب پس میبینیم که آدم رو represent کردن است. میتونیم ما یک کشور رو نماینده یک کشور باشیم که اینجا داره میگه France. خب بریم سراغ مثالای ترکیبیش. The criminal chose a patient lawyer to represent him in the court. The lawyer tried to deceive the judge by showing a positive attitude. Finally, the judge, not judged, اشتباه شده. The judge punished both the criminal and the lawyer. این اشتباهاتو ببخشید دیگه، چون خیلی طول میکشه فرآیند ساختن این اسلاید ها و گاهن یه چیزایی از دستم در میره و خب اشاره میکنم دیگه که چی غلط است و چی درست است. بریم بعدی. Our teacher was a patient and positive person, but that day we went too far and he decided to punish us. I stood up and represented the whole class to apologize to him. خب میتونید ترجمهش رو ببینید. بریم سراغ بخش آخر. فعل شیک رو میخوایم بررسی بکنیم. تلفظها یکی هستن.
فقط دقت بکنید که شیک فعل بی‌قاعده است، شکل دومش یعنی شکل گذشته سادهش میشه shook و برای شکل‌های کاملش یا همون past participleش میتونید از shaken استفاده بکنید. پس shake، shook، shaken اینو توجه بکنید بهش. Shake is to move back and forth or up and down quickly میشه تکان خوردن و لرزیدن، این میشه shake. سینونیماش vibrate، tremble، shiver، vibrate، tremble و shiver. When people shake hands it usually means they agree. When people shake hands، خب اصطلاح shake hands زیاد ربطی به لرزوندن نداره یا لرزیدن، اینجا منظور shake hands یعنی دست دادن، یعنی دست یه نفر دیگر رو میگیری و میتکونی، اون میشه شیک، هم دست دادن. اصطلاح دیگه The explosion shook buildings for miles around. The explosion shook buildings. میبینید بعد شیک هم چیزی نمیاد، حرف اضافه ای نمیاد، بلافاصله اسم میاد shake buildings. The child's body was shaking with sobs. The child's body was shaking with sobs. نکته‌ای که میتونیم از اینجا یاد بگیریم، بگیم که مثلا از فلان چیز داشت میلرزید، به خاطر فلان چیز داشت میلرزید، میتونیم از حرف اضافه with استفاده بکنیم. اینجا sobs یعنی حق حق و میگه از حق حق کردن بدنش داشت میلرزید. خب بریم سراغ فعل spread. spread که یه دونه در واقع حالا فعل هست، فعل بی‌قاعده هست. spread هم املاش یکی هست، هم تلفظ شکل‌های دوم و سوم یعنی گذشته ساده و past participleش یکی هست، یعنی میشه spread. یک فعل بی‌قاعده هست، این رو دقت بکنید. پس توی این 20 تا کلمه 2 تا فعل بی‌قاعده خوندیم، یکی shake بود، یکیش spread هست. spread میشه is to move out to cover a large area. is to move out to cover a large area میشه پوشش دادن، پخش کردن، پخش شدن، معنی مختلفی داره. خب میشه extend، unroll، develop. extend، unroll، develop. I like to spread butter on my toast. اینجا خیلی کلمه معنی سادهش رو استفاده کرده، مثلا پخش کردن کره روی مثلا نون توست. spread butter منظور پخش کردن کره هست روی نون. حالا مثالای من رو ببینید. The fire spread very rapidly because of the strong wind. The fire spread یعنی آتیش پخش شد. خبر میتونه پخش بشه، آتیش پخش بشه، آب پخش بشه، هر چیزی میتونه اینجوری با فعل spread بیاد. It started off as cancer of the liver, but it spread to other areas of the body. Spread to other areas of the body میگه به عنوان حالا سرطانش چیز شروع شد، کبد شروع شد و بعد پخش شد در بخشای بعدی. پس spread رو میتونید اینجوری هم استفاده بکنید. بریم سراغ فعل stroll. فعل stroll که یه تفاوت تلفظی خیلی جزئی داره که باز مهم نیست، میشه to walk slowly and calmly. قدم زدن. دیدید مثلا طرف میاد صرفا قدم میزنه این ور اون ور رو نگاه میکنه، با میگن stroll. wander، walk، roam. stroll سینونیمش میشه wander، walk، roam. My dog and I strolled through the park today. strolled through the park. میتونیم بگیم این اصطلاح stroll through یا مکانی به معنی مثلا در داخل اونجا قدم زدن. My dog and I strolled through the park. یعنی قدم زدیم در داخل پارک. اینو حتما دقت بکنید و توجه داشته باشید. یه مثال دیگه ببینیم. We could stroll along the beach after dinner. We could stroll along the beach after dinner. Stroll through شد در داخلی چیزی قدم زدن، یک مکانی قدم زدن. Stroll along یعنی در امتداد یه چیزی، در کنار یه چیزی بیای قدم بزنی. مثال بعدی میگه an elderly couple strolled hand in hand in the park. خب اینم که اون فعل stroll هست دیگه، این قدم زدن بی هدف که نه، حالا مثلا محض قدم زدن دیگه، میری بیرون که قدم بزنی و خوش بگذرونی. خب کلمه آخری که داریم خیلی اسم ساده village هست. village به معنی a very small town میشه روستا، میشه ville، outpost، townlet. اینا متفاوتن ها. village دیگه، حالا ville، outpost و townlet اینا هر کدوم معانی مختلفی دارن. اگر خواستید میتونید برید چک بکنید، تفاوتاشون رو ببینید. There are only a few houses in my village. خیلی ساده است. It's a little fishing village with very narrow streets. Fishing village منظورش یک روستای مخصوص ماهیگیری است. Many people come from the surrounding villages to work in the town. نکته‌ای که احساس کردم جالب میتونه براتون که یاد بگیرید، اصطلاح the surrounding villages یا مثلا the surrounding towns میشه اون شهرها یا روستاهایی که اطراف هستن. دیدیم مثلا خیلی میگیم روستاهای اطراف فلان، میشه the surrounding villages. مثال ترکیبی بخش آخر رو ببینیم. When the village started to shake every now and then, the rumor spread that the government was experimenting something.
The chief general strolled through the village every day to keep order. ترجمه رو ببینید. In this festival, the men of the village spread mud on their face and shake their heads while dancing. The women just stroll around while the men are dancing. ترجمه رو ببینید. خب اینم از پست درس 4. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. حتما اگه پست ها رو میبینید یه کامنتی بذارید، یه لایکی بکنید، یه در واقع به دوستانتون معرفی بکنید، چون هر 2-3 روز یک بار فکر کنم دیگه 3-4 روز یک بار یک درسش منتشر میشه از این کتاب و البته پست بعد این هم که منتشر خواهد شد ریدینگش هست. اگه خواستید میتونید ببینید. امیدوارم همیشه براتون مفید بوده باشه و تا ویدیوی بعدی مواظب خودتون باشید. خدا نگهدار.